تا حالا شده فکر کنی همه دنیا دست به دست هم دادن تا تو رو زمین بزنن؟ من این حس رو خوب میشناسم. سلام، من میلادم. کلیه هم از کار افتاد. مجبور شدم که دیالیز رو شروع کنم. پوستم شروع به ریزش و خاریدن کرد و افسردگی هم روی همه اینا سوار شده بود. تصمیم گرفتم به جای قربانی بودن مسئولیت زندگیمو خودم به عهده بگیرم. برای تغییر ذهنیتم هر روز به خودم یادآوری میکنم که رشد یه انتخابه، نه یه اتفاق. به جای اینکه بپرسم چرا من، به خودم میگم چطور میتونم توی این شرایط به جلو برم. دارم آدم‌های الهام بخش رو فالو میکنم، کانال‌ها و پیج‌هایی که باعث میشن روی ذهنم اثر بد گذاشته بشه آنفالو کردم. دنبال کسایی رفتم که از سختی‌ها رد شده بودن و داشتن از زندگیشون، کارهاشون حرف میزنن. عادت خیلی ساده بسازید، مثل پیاده روی در طول روز، خوندن 10 صفحه کتاب در طول روز. زمان سختی‌ها هم میشه به جلو رفت. به خودت بگو امروز چه قدم کوچیکی میتونم بردارم برای اینکه رو به جلو باشم. حتما این کانال رو دنبال کن و این ویدیو رو برای کسی بفرست که بهش نیاز داره. وقتی کنار هم باشیم هر قدم ارزشمندتر.